دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. صدای امیرعلی رو از اتاق شنیدم که در حال گریه کردن بود و میدونستم مامان برای مهار کردنش هر کاری میکنه تا بیرون نیاد و من اونو ببینم. تاب نیوردم و کیفمو برداشتم و بلند شدم. اسفندیارم سری بلند شد و با احترام رو به پدرم گفت: با اجازهتون حاج آقا. اول فکر کردم برای رفتن اجازه میگیره، اما وقتی سمت اتاق خواب رفت من و بابا با تعجب به هم نگاه کردیم. چند ضربه‌ای به در زد و با صدای آرومی گفت: یا الله مادر زنجان، اذن دخول میدید؟ شاید یه دو کلوم از نطق یه ناحسابی حرف حساب در اومد بیرون. منتظر رفتار تندی از مامان بودم، اما هیچ جوابی نداد و چند ثانیه بعد در آروم باز کرد. اسفندیار با احترام وارد شد. اون شب نفهمیدم بین مادرم و اسفندیار چه گذشت و چه دیالوگایی رد و بدل شد، اما چند روز بعد وقتی خبر مدیریت فرامرز توی نمایشگاه ماشین اسفندیار رو همزمان با دعوت مهمانی شام مامان که اسمشو پاگوشا گذاشته بود شنیدم، متوجه شدم تنها فرزند مهم مادرم فرامرز و بس. وقتی پای فرامرز وسط باشه هر کاری حاضر انجام بده. اما برای من دیگه مهم نیست. از فرامرز میترسم، اعصاب روم بیشتر. خانواده‌ام باعث اولین مشاجره زن و شویی ما شدن. عصبی بودم، دمای بدنم به شدت بالا رفته بود. توی اون خونه بزرگ جز حمام جایی واسه آرامش پیدا نکردم. با خودم گفتم شاید یه دوش آب سرد تن و روحم رو که بعد از شنیدن خبر مدیریت فرامرز و اینکه مطمئن بودم این بار دندون طمع تیز کرده برای سوء استفاده از مال اموال اسفندیار در حال انفجار و شعله کشیدن بود رو کمی آروم کنه. اما بی اثر بود. هر لحظه پریشون‌تر می شدم. از حمام که بیرون اومدم هنوز حولمو درست دور تنم نپیچیده بودم که با دیدن جاننه درست وسط اتاق خوابم شوکه جیغ زدم و عقب رفتم. با خش سمتم اومد و گفت: چه خبره هر روز حموم خصوصی گیر آوردی داری خودتو خفه میکنی قرتی؟ این خونه هر کی به هر کی نیستا. پول آب و برق مفتم نداریم خرج عطینای تو کنیم. جای غیر و فر و هر روز صبح بیرون زدن و شب خونه اومدن. بشین تو خونت، حامله شو. زودتر به آقای این خونه یه پسر بده، نستش نخشکه. این اولین باری نبود که جاننه با ادبیاتی وقیح منو مورد خطاب قرار میداد، اما تحمل تا این حد تجاوز به حریم شخصیم رو اصلا نداشتم. با احترام و تحکم گفتم: لطفاً برید بیرون، میخوام لباس بپوشم. خواهش میکنم دفعه بعدم بدون در زدن اینطور نیاید داخل. اما همین یه جمله کافی بود تا سمتم حمله ور بشه و دستش رو سمتم دراز کنه و فحاشی کنه. کلافه زورم رو به کار گرفتم. زیر بغل پیرزن رو گرفتم و اونو به سمت بیرون هدایت کردم. هر چقدرم جیغ زد هیچ توجهی نکردم. از صداش کل زنای خونه مقابل اتاقم جمع شده بودن. به محض بیرون روندنش در و پشت سرم قفل کردم. کلافه بودم، از خودم، از رفتار جاننه، از فرامرز و مادرم، حتی از اسفندیار. سرمو میون دستم گرفته بودم و جیغ میکشیدم. 1 ساعت بعد اسفندیار وحشت زده پشت در اتاق خواهش میکرد در رو براش باز کنم. مشخص بود باهاش تماس گرفتن و خبردارش کردن. در رو باز کردم و سری رفتم سمت تخت. بیرون رو هم نگاه نکردم. و حالا صدای اسفندیار رو میشنوم که با خشم میگه: تئاتر تموم شد، یالا بری تو لونه هاتون. وقتی وارد اتاق شد توقع داشتم فریاد بزنه و به خاطر رفتارم با مادرش منو توبیخ کنه. میدونستم خبرها رو قطعا صادقانه به اون نرسوندن، اما برعکس انتظارم کنار تخت پایین پام روی زمین زانو زد و با نگرانی دستمو گرفت توی دستاش و گفت: ماه اسفندیار، چی کار کردم با تو؟ ننم اذیتت کرده؟ با بغض نگاش کردم. دستشو روی سرش گذاشت و صدای پرعباعتش غرق بغض شد و گفت: ای خاک تو سر بیارزه ما، اشکا سر قبرم بیاد. با شنیدن این حرف از زبونش بی اختیار حق زدم و زیر لب گفتم: دور از جونت. محکم بغلم کرد و گفت: قربونت برم من، میریم از اینجا. پیرزنه، چی کارش کنم؟ یه عمر سختی کشیده، اخلاقش این شده، مادرمونه، نمیشه که بی احترامیش کنم. خودمو با خشم از آغوشه جدا کردم و گفتم: کی ازت اینو خواست؟ هان اسفندیار، اصلا مگه من اعتراضی کردم؟ کی بهت گفته مشکل من مادرته؟ مشکل من خود تویی. تو که بی خبر از من با مادر و برادرم ساخت و پاخت کردی و من آخرین نفرم که باید بفهمم. میخواست دستمو بگیره که مانع شدم و با خشم گفتم: بهم دست نزن. وقتی بهم احترام نمیذاری
محبتت هم نمیخوام اسفندیار. با عجز گفت ما گوه بخوریم به شما احترام نذاریم. غلط بکنیم. اصلا ما سگ کی باشیم؟ فریاد زدم. همه این 1 ماه به عنوان همسرت سعی کردم بهت احترام بذارم. به نوع زندگی و کارت. نه دخالت کردم نه اعتراضی. از خیلی چیزا خوشم نیومد. اما گفتم صبر کنم. تو چی اسفندیار؟ تو که حساسیت منو نسبت به فرامرز میدونی. من که با اینکه برام سخت بود مردم و اعتراف کردم چطور شخصیتیه و چه کارا که نکرده. چرا باید مدیریت نمایشگاهو بدی بهش؟ چرا منو کوچیک میکنی؟ به مادرم واسه اینکه به من به بچهش محبت کنه باج میدی؟ دوباره پایین بام نشست. با التماس دستمو گرفت و روی سرش گذاشت و گفت دلله وکیلی این بدبخت خاک بر سر جز خوشحالی شما چیز دیگه ای نخواسته. جیغ کشیدم و گفتم این خوشحالی من نیست. من امشب نمیام خونه مادرم. محبتش محض فرامرز ارزونی خودش. تو هم همین فردا عذر فرامرز رو میخوای و اخراجش میکنی. یه مرتبه خشم میونه چشماش دوید و در حالی که بلند میشد نفس اون گفت اسفندیار سرش بره حرفش نمیره. پاشو بپوش. کلکلم نداریم دیگه. توقع این رفتار رو نداشتم. بلند شدم و گفتم همین. فقط به خاطر اسم و رسم خودت. باشه حفظ کن اسم و رسم تو. اما تنها برو خونه مادر زنجانت. مچ دستم رو محکم گرفت و من سمت کمد لباسام کشون. با فریاد گفتم تنها برو. از این به بعد همه جا تنها برو. صداشو که بالا برد قلبم توی سینم شروع کرد به کن تپیدن. ده بسه. با بهت نگاش کردم. خودشم انگار توقع این فریاد خشمگین رو نداشت. اما هنوز عصبانی بود. در کمدو باز کرد و گفت ما بیرونیم. خوش نداریم دیگه چون و چرا بشنویم. جلدی حاضر شو بیا. و بدون اینکه منتظرم بمونه تا کلمه‌ای صحبت کنم اتاقو ترک کرد. تمام طول راه دست به سینه سمت دیگه خیابون رو نگاه می‌کردم. هر دو سکوت کرده بودیم. طبق روال معمول ثبت ماشین معین میخوند. با هرس دکمه قطع زدم. با تعجب نگام کرد. بعد با یه لحن جدی گفت چیه؟ به مزاق ما خانوم آهنگای عهد چپقی ما خوش نمیاد. میخوای واسه دل بخونم؟ با اخم نگاش کردم. شونه هاشو بالا انداخت و پشت فرمون در حال رانندگی شروع به 2 دستی بشکن زدن کرد و شونه هاشو حرکت میداد و با یه ریتم بامزه‌ای دلو میخون. تضاد زمختی صداش با سبک نازداری که میخون اونقدر خنده‌دار بود که به سختی میتونستم خندمو کنترل کنم. مکسی کرد و گفت شازده خانم نکنه از این خوشت نیومد؟ نه نیومد. واسه یه جدیدتر بخونم. چند سرفه کوتاه کرد و بعد از چند ثانیه مکس شروع کرد به خوندن شعر بنیامین. خشتک، آفتابه، کوزه، دریا، نمیاد. بی اختیار قهقه زدم و گفتم وای خدا، اگه بنیامین بهادری بشنوه آهنگشو چی کار کردی؟ با اخ میونه کلمم پرید و گفت از خداشم باشه ما آهنگشو میخونیم. هنوز به خاطر صدای بلندش ازش دلخور بودم. واسه همینم دوباره رو برگردوندم و گفتم دلم نمیخواد باهات فعلا آشتی کنم. اذیتم نکن. دستمو گرفت و شروع کرد دونه دونه انگشتامو بوسیدن. و زیر لب گفت باشه قهر باش اما حق ما رو ازمون دریغ نکن. با خشم دستمو کشیدم بین ریشاش و کمی اونا رو کشیدم و گفتم حق امشب زمین میخوابی. لب گاز گرفت و گفت باشه بعد گرفتن حقمون میریم زمین میخوابیم. رو برگردوندم و به هرس گفتم خیلی پررویی اسفندیار. با انگشتاش لبمو گرفت و در حال فشردن لبم با یه ذوق شیطنت آمیز گفت حق گرفتنیه. روی دستش زدم. یه مرتبه سکوت کرد و بعد گفت جون اسفندیار یه کار نکن ما صدامون بره بالا که اینطور خودمون بعد شرمنده شیم از گویی که خوردیم. توی صدا و چشماش درموندگی بی‌نهایتی به چشم می‌خورد. درموندگی که اصلا به هیبتش نمی‌اومد. بالاخره رسیدیم اونجا. مهسا هم مثل مادرم خیاط خوبی شده بود و حالا نوبت کیسه دوختن اون بود. تمام شب تو خونه پدریم سر سفره‌ای که مادرم چیده بود چنان احساس غریبی می‌کردم که هر لحظه دلتنگ اتاقم توی همون خونه قدیمی واقع در انتهای تهران یا به قول فرامرز همون نقطه زیر پونه زنخشه می‌شدم. با خودم فکر می‌کنم جانانه مادری برای اسفندیار رو هر چند ناصحی اما بهتر از مادر من برام بلده. خنده‌دار بود. دلتنگ غرغرای جانانه شده بودم که سر سفره به روغن غذا و همه چیز گیر میداد. راضیم به سعدی و کم محلی‌های منیره. به پشت چشم نازو کردنای مریم و پچ‌پچای اهل خونه پشت سرم. دلم می‌خواست به خونه برگردم. آزاد مثل هر شب برای آقاش خیلیون آماده کنه و با یک کاسه تخمه همراه مارال آزاد توی ایوون بشینیم و از هر دری با هم حرف بزنیم.
کمی بعد انسی خانم دست به دیوار به جمعمون ملحق بشه و همه به احترامش بایستیم و اون قلیون رو با اسفندیار شریک بشه. اما من امشب مجبور بودم اینجا بمونم و از شرم سرمو پایین بندازم وقتی مهسا برای شوهرش طلب کار اسم و رستار از اسفندیار میکنه، از اسفندیاری که خودش با همه تمولش تو جنوب شهر زندگی میکنه و ماشین و شغل و هر چیزی که متعلق به اونه از نوع ساده ترینه. من مجبورم بمونم و موقع ظرف شستن شوخی زشت مهسا رو تحمل کنم وقتی میپرسه تو نصف شبا تو تاریکی از این غول بیابونی نمیترسی؟ بابا طرف قدش فقط 2 متره. یا وقتی با طعنه به مامان که به جمعمون تازه اضاف شده میگه به قیافش میخوره دست بزنم داشته باشه. کلافه آخرین بشقابو خوش کردم و بدون هیچ جوابی آشپزخونه رو ترک کردم و شنیدم که مامان پشت سرم میگفت روانی بود، روانی ترم شد با این وسطی که کرد. از گرم گرفتن فرامرز و شوهر مهسا با اسفندیار اصلا خوشم نیومد. دست به سینه که مقابلش نشستم متوجه این موضوع شد. با احترام دست به سینه‌اش زد و کمی نیمخیز شد و گفت چاکره عیال. اون وسط تنها کسی که با عشق به ما نگاه میکرد فقط بابا بود. اما من خجالت زده خودم رو مشغول بازی با امیرعلی کردم. مهسا دوباره کنارم نشست و یه ریز کنار گوشم حرف زد. سعی کردم یه سری از حرفاشو نشنوم، اما پیشنهاد آخرش اونقدر شرم‌آور بود که سری بلند شدم و رو به اسفندیار گفتم عزیزم دیر وقته بریم. بدون مکث بلند شد. مامان و مهسا با اشاره معناداری به هم نگاه کردند. مسیر برگشتن و برای اینکه مانع اش ریختنم بشم خودم همدم به خواب زدم و چشمامو بستم. چقدر مهسا شبیه مادرم مادری کردن رو یاد گرفته بود. اونقدر که وقیحانه بچهش رو با من معامله میکرد و میگفت ببین آبجی اگه شوهرت مشکل داره و بچه دار نمیشید و واسه همین قرار بوده امیرعلی رو با خودتون ببرید من حرفی ندارم، اما قبلش باید فکر این بچه‌ای توی شکمم و باباشم باشم دیگه. یه کار خوب و یه واحد آپارتمان جمع و جور بسمونه. توی افکارم قوطه بر بودم که انگار حالمو درک کرده بود که دستش روی دستم گذاشت. تمام وجودم گرم شد. چشمامو باز کردم و صداش کردم اسفندیار جون دلم ماهم. اشکم چکید و گفتم از خانوادم خجالت میکشم. بخت گفت خانواده چیزیه که سلیقه خودمون نیست. صلاح اوست کریمه. ناشکر نباش ما خانومم. ننه آقا خواهر و برادر آدم گوشت و پوست و خون آدمن. بد و خوبشم توفیری نداره. هر تیکه از گوشت تنمون رو بکنیم درد داره، زخم میشه، بیریخت میشه جای خالیش. آدما با ریشه‌شونه که آدم حساب میشن. سرمو روی شونش گذاشتم و گفتم تا حالا کسی بهت گفته تو فیلسوف ترین قول دنیایی؟ شروع به نوازش سرم کرد و گفت هرچی داریم از صدقه سر شماست. همه تلاشم رو میکردم برای صمیمی‌تر شدنم با اعضای خانواده جدیدم. از چیزی کم نمیذاشتم. با اینکه روزای هفته دیر به خونه میام و اکثر شبا هم اسفندیار برای یه سری کارا که هرگز نمیپرسم از خونه بیرون میره و دیر وقت برمیگرده، سعی میکنم هر شب به جانانه سر بزنم. وقتی براش سر راه گاهی هدیه کوچیکی مثل روسری یا حتی روغن زیتون و جوراب پشم شتر میخرم، میبینم که با شادی چطور اونا رو قایم میکنه. برای انسی خانم سیگار مارک مورد علاقه‌ش رو میخرم. علاقه زیادی به خوندن رمان داشت، اما چون نمیتونست ببینه من این کارو براش میکردم. به منیر کمک میکردم تا خودشو باور داشته باشه و فکر نکنه حتما باید در کنار شوهرش یا یه مرد دیگه خودشو پیدا کنه. جمعه ها رو همه دور هم نهار میخوردیم. اکثر جمعه ها جاننه آبگوشت بار میذاشت. اسفندیار بالای سفره میشست و مسئول کوبیدن گوشت خودش بود. بعدم واسه همه تو بشقاب میکشید و دست به دست میچرخوند تا به دست صاحبش برسه. بحثای سر سفره و هر بار تشرای اسفندیارم قسمت عادی ظهر جمعه بود. شب جمعه هم به قول یاستری جشن داشتیم. یا آزاد برای خرید پیتزا و ساندویچ میرفت یا اسفندیار خودش کباب درست میکرد و کنار منقل همه دور هم جمع میشدیم. آدمای این خونه بد یا خوب یه حس دارن و اونم اینه که خودشونن. این جمعه هم قرار بود جشن داشته باشیم. آزاد مشغول نوشتن سفارش تک تک اعضای خانواده بود. اسفندیار که برای خودش تا پیتزا سفارش داد، یاسر سریع خودش رو به اون چسبوند و گفت آقا من خیلی دوستت دارم. اسفندیار با خنده پشتش زد و گفت پدر صلواتی، منو دوست داری یا سهممو؟ همه چیز خوب بود تا صدای کلون در خونه بلند شد. جانانه با اخ گفت کدوم خروس بی محلیه؟ اسفندیار به سطح اشاره کرد تا در رو باز کنه. پام که خواب رفته بود و دراز کردم و از جمع معذرت خواهی کردم. اسفندیار که متوجه شد سری شروع به ماساژ پای من کرد. خجالت زده از جمع سرمو پایین انداختم. صدای عزت توی حیاط بزرگ خونه پیچید که میگفت
بفرمایید داخل. همه با تعجب به سمت در نگاه کردیم. قبل از اینکه مهمونا رویت بشن، عزت با صدای بلند گفت: مجید خانم و حاج خانم تشریف آوردن. اسفندیار و آزاد یه مرتبه با خشم هم نگاه کردن و من یه مرتبه حس کردم صاحب همه حسای بد دنیا شدم. وای خدایا، مجید صبر ایوب، مستر جردن، چرا حالا؟ چرا باید وقتی مهمترین مهره این پرونده لعنتی هستی اینطور از دستت بدم؟ چرا بین این همه آدمی که بازجویی کردم هیچ کسی در مورد تو حرفی نزد؟ چرا حتی اسم تو برای اولین بار باید توی دفتر مهریماه مرتضوی بخونم؟ تو کجای این داستانی؟ مرموزترین حفره این پرونده تویی. امروز به دیدن اسفندیار صفارزاده رفتم. دوباره توی زندان جنجال عمدی به پا کرده بود که محکوم به انفرادی بشه. ظاهرش از همیشه آشفته‌تر بود. کلافه وارد اتاق ملاقات شد و در حال خاروندن ریشش بدون اینکه بشینه کنار میز ایستاد و گفت: تو چرا دست از سر ما بر نمیداری آقا پلیسه؟ در حالی که به صندلی اشاره میکردم گفتم: بشین لطفاً. به نشونه منفی سری تکون داد و گفت: نشستنمون نمیاد. کارتو بگو و برو رد کارت. این همه پرونده قاتل فراری توی این شهر خراب شده است. این پرونده تکمیله. برو سراغ اونا. بلند شدم و در حالی که دستامو روی میز تکیه کردم بهش نزدیک شدم و گفتم: تو پدری. ابروشو با خشم بالا داد. یقشو گرفتم و گفتم: نیستی اسفندیار صفاری. اگه بودی اینطور گناه نکرده رو گردن نمی گرفتی که فردا بچه‌ت بی پدر و با لکه ننگ پدر اعدامی بزرگ شه. دستمو با خشم پرت کرد و گفت: تو هیچی از این حرفا حالیت نیست بچه. وقتی اینطور خطابم کرد برای لحظاتی واقعا خودمو یه بچه بی‌عرضه احساس کردم. اما نفس عمیقی کشیدم تا بتونم خودمو کنترل کنم و بعد از چند ثانیه سکوت گفتم: مجید جردن. چرا؟ به هم چراشو تو بگو. این که دست روی گردنش کشید و مشخص بود نفس کشیدن براش به شدت مشکل دار شده، گواه این بود که یه چیزی برا گفتن داره که نگفتنش مثل موریانه در حال جویدن همه وجودشه. از کنارم رد شد، اما یه لحظه مکث کرد و بازومو با خشم گرفت، طوری که نگران سمتم اومد، ولی با اشاره من عقب رفت. مثل یه شیر زخمی و خسته که دیگه نای شکار نداره، اما هنوز دندوناش برای دریدن شاهرگ تیزه، کنار گوشم گفت: ببند این پرونده رو آق پلیسه. یه مو از سر زن و بچه‌م کم شه زندت نمیذارم. نگاه نکن اینجا خودم تو قل و زنجیرم. اون بیرون منتظر اشاره من، روز واسط نذارن. شب نشینت کنن. بعد که دندوناش روی هم سایید، انگار یه لحظه چشم و صداش رنگ عجز گرفت و آروم پرسید: تو چی آق پلیسه؟ بچه داری؟ اینو پرسید و بدون اینکه منتظر جوابم بشه اتاقو ترک کرد. امروز همه چراغ قرمزا رو رد میکنم و پامو از پدال گاز بر نمیدارم. من اهل بستن و تموم کردن یه پرونده ناتموم نیستم. حتی اگه اسفندیار صفاری، کسی که به قول خودش جز گندلاتای تهرانه، تهدیدم کنه. در جملات آخرش یه کد پیدا کرده بودم: زن و بچهش. یقین دارم منظورش مهریما و پسرشه. چرا باید اصرار و کنکاش من توی پرونده برای جون اونا تهدید کننده باشه؟ باید این زن رو ببینم. باید با خودش صحبت کنم. اما نیست. هیچ جا نیست. هیچ اثری از اونو پسرش پیدا نمی‌کنم. مثل یه اسب افسار گسیخته عنان از کف دادم. دلم میخواد شیهه بکشم و همه چیز و همه کس رو زیر پام له کنم. سکوت یه دست این خانواده منو به جنون کشونده. دستور بازداشت آزاد صفاری رو دادم. فقط یه جمله رو تکرار میکنه: من حرفی برای گفتن ندارم. دیوانه وار سرش فریاد کشیدم: اون روز که پشت این میز نشستید و همتون با هم متفق القول گفتید قطع کار اسفندیار نیست رو یادتون رفته؟ حالا هر چی آقات بگه همونه؟ حتی اگه به دروغ قتل و گردن بگیره؟ مهریماه مرتضوی و پسرش کجان؟ چرا همتون خفه خون گرفتید؟ عینکشو برداشت و با سرانگشت تری چشماشو پاک کرد. سرشو پایین انداخت و گفت: بندازینم زندان. اصلاً حکم اعداممو صادر کنید. اما به سرش قسم وقتی حکمش اینه که حرف نزنیم، خود اسرائیلم نمیتونه به حرفمون بیاره. خودتونو بیشتر از این خسته نکنید. و من چاره‌ای نداشتم جز این که دوباره به همین دفتر پناه ببرم. انگار میونه این همه آدم زنده هیچ کسی برای حرف زدن وجود نداره و این موجود بیجون، این دفتر خاطراته که فقط حرفی واسه گفتن داره. مهریما از شب مهمونی کوتاه نوشته بود. از نگاهی پر از حرفی که بین مجید و اسفندیار رد و بدل شده بود. از دلشوره‌هاش که مهمونی بی هیچ اتفاقی تموم شده بود. اما همون شب اسفندیار توی اتاق بیدار مونده بود. راه رفته بود و سیگار کشیده بود.
نوشته بود تازه سپید سر زده بود که چشم باز کرد و هنوز اسفندیار بیدار بود. نگاش کرده بود و ازش پرسیده بود تو هم چیزی که من تو چشمای این مردی که دیدم رو میبینی مهریما؟ چند برگ درست از همین جای دفتر کنده شده بود و من بخش زیادی از نوشته‌های مهریما رو از دست داده بودم. چه کسی این صفحاتو نابود کرده بود؟ چرا نابود کرده بود؟ چه اتفاقی باید از این دفتر هست میشد؟ ناگزیر مجبورم برم سراغ صفحه‌ای که بعد از اون صفحات ناپدید شده است که اینطور نوشته: 3 روزه که بین ما کوچکترین دیالوگی رد و بدل نشده. شبا دیرتر از سایر شبا به خونه میاد و بوی الکلش وقتی وارد اتاق میشه فریاد میزنه که چقدر نوشیده. با اینکه مسته و حتی تو راه رفتنم تعادل نداره، اما قهر و دلخوریش رو فراموش نمیکنه. بالشش رو بر میداره و کنار پنجره روی زمین پرت میکنه و با کفش و شلوار جین میخوابه. به بنبست خوردم. ازش ناراحتم. از خودم بیشتر. میدونم اشتباه کردم و باید زودتر در مورد کارم بهش میگفتم. اما اون حق نداشت مقابل جمع سرم فریاد بزنه. حق نداشت منو محکوم به خونه موندن کنه. صبر کردم. آروم که شد چال و کلاه کردم. میخواستم مقابلش بایستم. نمیخواستم شبیه بقیه زنای اون خونه باشم. فریاد زدم که حق نداره منو توی خونه حبس کنه. آماده فوران خشمش بودم. حتی با خودم فکر کرده بودم اگه دستش سمتم اومد برای همیشه قیدشو بزنم. اما اون فقط دندوناش روی هم سایید و گفت: اعصابم خطیه. بس دیگه. سمت در رفتم. دستشو محکم روی دستگیره گذاشت و چشماشو بست و گفتم بس ما خانم. با خشم تلاش کردم درو باز کنم و گفتم میخوام برم دنبال کار جدید. اونجا نمیرم. نترس. یه مرتبه چنان سرشو به دیوار پشت سرش کوبید که دیوارای اتاق همزمان به لرزه در اومدن. وحشت زده نگاش کردم. چشماش از شدت درد سرخ و پر از اشک شده بود و با همون حال ناله میکرد: تو رو ازم میگیرن. دلم به درد اومده. وقتی چکه کردن قطرات خون از سرش روی زمین رو میبینم با وحشت سمتش میرم. نذاش زخم سرشو ببندم. درو باز کرد و در حالی که ناتوان از اتاق خارج میشد گفت: جون عزیزات فقط زود برگرد. نرفتم. دیگه خودم دلم رفتن نمیخواست. انگار از روزی که مجید برای دادن خبر آشتی با مادرش و عرض تبریک به این خونه اومده بود، همراه خودش یه بمب ساعتی آورده بود که یه مرتبه منفجر شده بود و همه چیزو نابود کرده بود. عزت و مریم هر روز دعوا می‌کردن. مریم بهونه این خونه مستقل می‌گرفت. حتی اجازه نمیداد عزت بیچاره با من و هیچ کدوم از زنای خونه صحبت کنه. بیماری کبد جانانه عهد کرده بود و هر روز آزاد و اسفندیار اونو به بیمارستان می‌بردن. خونه اون روز خلوت بود و اکثریت بیرون خونه بودن. ظهر کمی پلکام سنگین شده بود که با صدای داد و فریاد یه مرتبه از خواب پریدم. بیرون دویدم. همه جلوی اتاق انسی خانم جمع شده بودن. مریم تا چشمش من افتاد خودشو موظف به گزارش دونست. وای مهریما، انسی خانم داره مارالو میکشه. بعدم پشت چشمی نازک کرد و ادامه داد: نمیدونم چه غلطی کرده که این کارو داره باهاش میکنه. وحشت زده سمت اتاق رفتم. بدون در زدن و رعایت ادب درو باز کردم. دیدن این صحنه برام شبیه کسی بود که وارد یه سیاره وحشتناک دیگه شده. وقتی دختری به بزرگی مارال رو برهنه گوشه اتاق دیدم که انسی خانم با توانمندی با یه دست کتفشو گرفته بود و با دست دیگه شلنگ کوتاهی رو محکم بالا می‌برد و روی تن اون می‌آورد، دلم می‌خواست این خونه رو آتیش بزنم. مانیر هم دست به سینه با رضایت ایستاده بود یه گوشه و میگفت: مامان اینقدر بزنش تا آدم شه. مارال با دیدن من شروع به التماس کرد. سری جلو رفتم. اونو بغل کردم و دست انسی خانم رو گرفتم. عصبی گفت: برو بیرون دختر جون. عاجزانه گفتم: خواهش میکنم انسی خانم، ما آدمیم، این چه کاریه؟ منیر زیر لب با نفرت گفت: فضول باشی. و بعد اتاقو ترک کرد. ملحفه رو از گوشه اتاق برداشتم و همونطور که مارال رو بغل کرده بودم دور تنش پیچیدم. میلرزید و حق میزد. انسی خانم شیلنگو پرت کرد. یه گوشه نشست و دستش روی سرش گذاشت و همونطور که حق میزد ناله میکرد. آروم گفتم: چی شده؟ انسی خانم محکم با 2 دست تو سر خودش و گفت: آقاش بفهمه زندش نمیذاره. بذار بزنمش مهریما، بیفته تو جا بلکه آروم بگیره چند روز. مارال حقیق زنان میگفت: گوه خوردم، غلط کردم. نوازشش کردم و گفتم: خواهش میکنم یکیتون بهم بگه چی شده. انسی خانم سر تأسف تکون داد و گفت: عاشق شده. نامه عاشقانه هر شب مینویسه، میذاره پشت در اتاق پسره. هر روز تحملش کرده. امروز صبرش تموم شد. یواشکی اومد دم گوشم گفت: نگو قبلش به خودش هم هی گفته و تذکر داده.
اما این دختر بیشعور و بیعقل و بیشخصیت من باز کار خودشو کرده. مارول نگاه کردم و با وحشت پرسیدم: پسره کیه؟ حقیق مارال اوج گرفت. انسی خانم روی پاهای خودش محکم زد و گفت: دختره بی آبرو، شما رو مردم خواهر و برادر میدونن. لب گزیدم و با وحشت گفتم: آزاد؟ قبل‌تر متوجه حرکات مارال در برابر آزاد شده بودم، اما سعی کرده بودم بدبین نباشم. حرفای فلسفی و بزرگتر از حدش، عشق و نازای نچندان جذابش، حتی گاهی نوع پوشش و آرایش مسخرش مشکوکم میکرد. اما اینکه مدت طولانیه که دست به کار شده، طوری که آزاد و کلافه کرده، برام غیر قابل باور بود. متاسفانه مارال بعد از اون روزی که کتک خورد، روز به روز رفتار شرم‌آورتر و ترحم برانگیزتر شده بود. طوری که آزاد پروژه جدید توی اصفهان رو بهونه کرد و چمدونو بست و رفت. بعضی شبا تا نزدیک صبح توی خونه مهمون داشتیم. توی 5 دری بزرگ خونه 10-20 تا مرد مست تا صبح میخوندن و قهقه میزدن و شوهر منم میزبان این محفل بود. انگار اون جمع رو برای فرار انتخاب کرده بود. تنها شده بودم، خیلی تنها. هم دلتنگش بودم، هم دلخور و همون قدرم وحشت زده از روزای آینده. اون شب حالم خیلی بد بود. روی تخت دراز کشیده بودم و تو خودم جمع شده بودم. صدای تیوی رو زیاد کرده بودم تا صدای بدمستی مردای مهمون رو نشنوم. یه مرتبه صفحه گوشیم روشن شد. با دیدن اسم مجید جردم وحشت زده به در اتاق نگاه کردم. دستام میلرزید. میخواستم گوشی رو خاموش کنم یا یه جا پنهونش کنم، اما یه حس احمقانه کنجکاوم کرد برای جواب دادن. با سردی جواب دادم: بله. صداش نگران بود. خوبی مهریما؟ بلند شدم و با حرص گفتم: به شما چه مربوطه؟ واسه چی این وقت شب با من تماس میگیرید؟ مکسی کرد و بعد با همون صدای نگران گفت: چه خبر توی اون خراب شده؟ اذیتت میکنه؟ تنهایی؟ بیام ببرمت خونه پدرت؟ چشممو بستم و سعی کردم حرفی بزنم که بتونم این مردو سر جاش بنشونم. واسه همین گفتم: تمومش کن. از من و زندگیم فاصله بگیر. نه بهم زنگ بزن، نه هیچ وقت اینجا بیا. نه نگرانم شو، نه دخالت کن. حالم از جسات به هم میخوره مجید جردن. دست از سر من و زندگیم بردار. گم شو فقط. اینا رو گفتم و حقیقم اوج گرفت. صدای اونم طوری بود که انگار میخواست گریه کنه. میرم به خدا. گم میشم. فقط تو خوب باش. نترس از اینکه پشتت خالیه. بابات هست. به بابات بگو حمایتت کنه. هیچ پدری نمیذاره دخترش عذاب بکشه. گوشی رو قطع کردم و زیر لب ناله کردم: من هیچ کس رو ندارم. به خودم که اومدم با حال آشفته مقابل 5 دری ایستاده بودم و به در میکوبیدم. عزت در حالی که به شدت مست بود در رو باز کرد. چشماشو به زور باز نگه داشته بود. بوی شدید الکل و دود حالمو به هم میزد. کل 5 دری در دود فرو رفته بود. صدای قلقل قلیون با قهقه‌های مردای مست در هم آمیخته شده بود و حالمو بد میکرد. عزت با همه مستیش از دیدن من جا خورد و وحشت زده با صدای آروم گفت: مهریما خانم، پی چی اومدی اینجا؟ جلو رفتم. درو با کف دستم کمی هل دادم و قدمی داخل گذاشتم و با صدای بلند گفتم: دنبال شوهرم. مردم. البته اگه وجود داره. بالای مجلس سیگار به دست نشسته بود. با چشمای غرق خون بدون اینکه بلند شه نگام کرد و با حرکت دست اشاره کرد که بیرون برم. همونطور که نگاهم به اسفندیار بود سر چرخوندم و متوجه شدم همه یه طور سر به زیر انداختن که انگار نگاه کردن به من جرم بزرگیه. جوون قدر سنگین بود که یه لحظه خودمم دچار هراس شدم، اما برای عقب نشینی نیومده بودم. شالم رو کمی جلو کشیدم و گفتم: باید حرف بزنیم اسفندیار. دوباره با حرکت دست اشاره کرد برم بیرون و خودشم سیگارش رو خاموش کرد و بلند شد. بلافاصله کل جمعیت با احترام بلند شدن. کنارم اومد و آروم سمت بیرون هلم داد. بعد برگشت و رو به جمع گفت: چاکر همه داداشیا، عزتتون زیاد. همه با احترام شروع به جواب دادن کردن. همراه هم خارج شد. سریع اشاره کرد عزت رو ببنده. مشخص بود مسته، اما روی رفتارش کنترل داشت و با خشم گفت: مرتبه اول و آخرت بود. بغضم رو به سختی فرو دادم و با خشم دست بردم سمت یقش. پیراهنش رو گرفتم و با همون حالت خشم نالیدم: تو چی اسفندیار؟ تو کی بار آخرته؟ اصلا این کارات بار آخری داره؟ آره، اشتباه کردم. قبول کردن اون کارو ادامه دادنش اشتباه بود. باشه، اشتباه کردم بهت نگفتم. اما تو چی؟ خودتو نگاه کن. کثافت همه وجودتو گرفته. کل هیکلت اشتباهی اسفندیار صفاری، بزرگ محله. یه مرتبه انگار همه اثر الکل از سرش پرید. دستمو گرفت و به سمت اتاقمون کشون.
تو دل تاریکی اتاق که تنها نورش همون نور ساطع شده از لامپ آباژور قرمز بود و تاریکی رو ترسناک‌تر می‌کرد، صدای نفس زدنش و کوبیده شدن در هراس به جونم انداخت. اما وقتی صداش ترسید و گفت باشه، ما کل هیکلمون اشته، دست مریزاد، البته حقم با شماست. شما گویا توقع داشتی ما هم تریپ بچه مزلفی برداریم که اینهو اون رئیس بیناموس جردنی حروم لقمه. با هر دو مشتم به سینش کوبیدم و سمت تخت رفتم و با نفرت گفتم اینم از ادعای غیرتت. نزدیکم شد. بوی عطرش که با دود و الکل قاطی شده بود رو واسه اولین بار دوست نداشتم، اما خودشو هنوز تا سرحد مرگ میپرستیدم. فاصله گرفتم و گفتم فکر نمی‌کردم لاتا و جوون مردا ناراحتیشون رو با قهر و عرق سگی و دود آدم درمون کنن. دستی لای موهای آشفتش برد و یه ابروشو بالا انداخت و گفت جور دیگه‌ش هم بلدیم. منتها گفتیم به مزاج خانم با کلاسی مثل شما شاید خوش نیاد. رو برگردوندم و گفتم بهت یاد میدم. من معذرت خواستم. قولم میدم اشتباهمو جبران کنم. زن و شوهر و زندگی مشترک یعنی همین. اما تو اسفندیار، تو هم فردا میری گل میخری میای، قولم میدی بساط رفیق بازی و عرق خوری رو واسه همیشه، تأکید میکنم واسه همیشه، یه خوشی و ناخوشی تمومش میکنی. بلند شد و اومد مقابلم. لبه تخت نشسته بودم. رود و زانو روی زمین نشست، جوری که صورتش الان دقیقاً روبروی صورتم بود. نگاش نکردم. صورتمو گرفت و گفت ما خانومم، نگامون کن سر جدت. کمی نگاش کردم. صورتشو نزدیک آورد. دستشو روی چشمش گذاشت و گفت رو جفت چشام، اما قبلش بذار ما هم خط و نشونمونو بکشیم. گفتم میشنوم. معقولانه بود، میپذیرم. با یه لحن پر از شیطنت گفت گفتنی نیست. و بعد در کسری از ثانیه بوسه‌ای به لبام نشوند و با یه حرکت منو وادار به خوابیدن کرد. تقلا بی‌فایده بود. البته خودمم با همه وجودم میخواستمش. گردنمو بوسید و گفت خط و نشونم یکم طول میکشه. امروز احساس میکنم خوشحالترین فرد این مراسم منم. من که تونستم همسرمو قانع کنم یه ورزشگاه مجهز توی محلش که از مناطق بسیار محروم تهران افتتاح کنه. حالا میدونم زن و مرد، علل خصوص جوانای این محله، جایی برای تخلیه انرژی منفی و پیدا کردن استعداداشون ندارن. ذوق بچه‌های کوچیک و نوجوانا هم وصل نشدنیه. حالا من به عنوان مدیریت مجموعه میتونم به داشتن چنین شغلی افتخار کنم. کل محله در باشگاه ورزشی جمع شدن. خواننده‌ای که دعوت کردیم با انرژی داره برنامه‌شو اجرا میکنه. جعبه‌های شیرینی مدام خالی میشدن و باز جعبه‌های جدید باز میشد. اسفندیار حسابی مشغول بود. یاد قولی که صبح بهش دادم افتادم. اما هنوز دلم به این کار رضا نبود. چکی که برای جردن نوشته داخل کیفمه. کیفمو باز کردم و یه بار دیگه نگاش کردم. شرم‌آور بود که بدهی من و برادرم رو هم دوباره اون پرداخت کرده بود. برای افتتاح ورزشگاه هم کلی به خرج افتاده بود و به قول خودش تقریبا صفر شده بود. دلم می‌خواست خدا بهم توانی بده که بتونم ذره‌ای از این دریادلیش رو جبران کنم. حاج خانم مادر مجید هم با مقل و اسفند اومده بود و مدام با صدای بلند از جمعیت می‌خواست که واسه سلامتی اسفندیار صلوات بفرستن. و من میتونستم شادی رو توی چشم تک تک اهل محل ببینم. بعد از چند ماه بالاخره آزاد به خاطر افتتاح ورزشگاه مجبور شد به تهران بیاد. از اونا فرارش و این طور رسوا کردن ما را در مقابل چشمای مادرش دلخور بودم. صبر کردم تا مراسم تموم بشه و اونو که مدام در حال فرار از من و جمع بود گوشه دنجی گیر انداختم. سرش پایین بود و دنبال بهونه بود تا اونجا رو ترک کنه، اما دستشو گرفتم و مانع شدم. این اولین باری بود که میدیدم اینطور پشت سر هم سیگار روشن میکنه. سیگار سومو که دست گرفت از دستش گرفتم و روی زمین پرت کردم و پرسیدم کارش بد بوده؟ قبول. عاشق شده اونم اشتباهی، از روی خامی و بچگی اونم قبول. نامه نوشته چون دوست داشته. حالا چون تو دوستش نداشتی و حکم خواهر و برادر جعلی با هم داشتید اینم قبول. اما این بچه جور نکرده بود. رسمش نبود اینطور آبروشو جلوی مادرش ببری. چند ثانیه عمیق نگام کرد و گفت تو هیچی نمیدونی مهریما. و بعد دستی بین موهاش کشید و نفس عمیقی کلافه بیرون داد و گفت آبروشو جلوی مادرش بردم که خودش آبروشو همه جا نبره. 8 ماه سکوت کردم. نصیحتش کردم. سعی کردم کمکش کنم. اما هی بدتر و بدتر شد. نه به خاطر اینکه حکم به قول تو جعلی خواهر برادر بینمونه. نه. به خاطر اینکه حیا و شأن و منزلتشو همه چی یادش رفته بود. این اواخر دیگه گندشو در آورده بود. فکر میکرد لباس از تنش در بیاره، فیلم ناجور با حرکات مسخره از خودش بگیره، واسم بفرسته، عاشقش میشم.
دیدن اون فیلم‌ها و اون صحنه‌ها واسه منی که مارال و منیر حکم ناموسمو دارن. میدونی یعنی چی مهریما؟ یعنی عین بی‌غیرتی و خیانت به آقام. این دختر نه واسه آبروی خودش نه خانواده‌اش هیچ احترامی قائل نیست. سرشو پر از کاه کرده، یه کله داره میره تو دل رسوایی و بدنامی. تو به من بگو، من در مقابل چنین حرکاتی باید چی کار میکردم؟ روم نشد به مادرش بگم چی کار کرده، فقط گفتم نامه. آبروشو نبردم. تو هم نبر آبروشو مهریما. هرچند میشناسم تو، میدونم که آدم آبرو بردن نیستی. اما حواست باشه. از حرفای آزاد مغزم داشت سود میکشید. حرفی واسه گفتن نداشتم. خونه همون شب حسابی شلوغ بود و انسی خانم تقریبا همه فامیلو دعوت کرده بود که بعد از مراسم افتتاح ورزشگاه برای شام به خونه بیان. وقتی با آزاد رسیدیم متوجه شدم چقدر برای ورود به خونه خودش غریبی میکنه. سعی کردم با همراهیم کمی کمکش کنم و جریانو براش راحت‌تر کنم. اما به محض ورودمون مارال شبیه یه دهنکجی بزرگ ظاهر شد. دیگه نمیشناختمش. دختری که تا این حد شأن و منزلت خودش رو فراموش کرده بود برام غیر قابل درک بود. هیچ ردی از عشقم توی حرکات و وجودش احساس نمی‌کردم که بهش حق بدم. تنها چیزی که کاملا مشهود بود یه حقارت بزرگ بود که از راه نادرستی قصد داشت اونو تسکین ببخشه. راهی که روز به روز بیشتر حقیرش می‌کرد. رفتارش علاوه بر آزاد منو هم عصبی می‌کرد. و مطمئن بودم خیلیا توی اون جمع متوجه رفتار عجیبش می‌شدن و حتی پچ‌پچ زنای فامیل رو هم حس می‌کردم. اما انگار واسه خودش همه چیز عادی بود و در توهم یه عشق پوش که هرگز وجود نداشت به خودش اجازه میداد هر حرکت ناشایستی رو برای قدری جلب توجه مرتکب بشه. چند باری سعی کردم با مهربونی تذکر بدم و اونو متوجه رفتار اشتباهش کنم، اما هر بار با تندی رفتاری با من میکرد که معنیش جز این که به تو مربوط نیست چیز دیگه ای نبود. تشرم بیفایده بود. تصمیمش رو برای رسوایی و تا آخر خط رفتن گرفته بود. دلم واسه انسی خانم میسوخت. با اینکه چشماش نمیدید اما حس مادرانه‌اش کاملا بینا بود و متوجه بود اوضاع بچه‌اش اصلا خوب نیست. با نگرانی توی آشپزخونه کنار بقیه زنا ایستاده بود. مریم آبکش برنج رو نزدیک برد و پرسید: انسی خانم، بریم برنج رو زنده بر نداشتیم؟ چند تا برنج کف دستش ریخت و با سر جواب منفی داد. معلوم بود فکرش حسابی درگیره. کنارش ایستادم. دستشو گرفتم و پرسیدم: حالتون خوب نیست؟ در مونده و با بغض روی زمین نشست و سر تکون داد. شروع کردم به ماساژ دستاش. از لباس زیرش سیگار و فندکشو بیرون آورد و اونو روشن کرد و گفت: چسبیدی به من، حامله نباشی دختر. یه وقت دود سیگار واسط بد نباشه. خندیدم و سرمو روی شونش گذاشتم و گفتم: دلم بچه نمیخواد. آهی کشید و گفت: نداشتنش یه درده، داشتنش 1000 تا. اما نمیشه هم بگی دلم نمیخواد. باید ببینی دل شوهرت چی میخواد. با خنده گفتم: 3 تا داره دیگه بسشه. تل خندید و گفت: اولا که اولادش باید از خون خودش باشه. دوما بچه‌های من هیچ گلی به سرش نزدن. اون از منیر و طلاقش. اینم از مارال چش در اومده از خود بی خود شده. با مهربونی گفتم: مهم نیست که اولادت از خونت یا نیست. هر 3 تاشون جون و عمر اسفندیارن. دستش روی پاش گذاشت و گفت: جون و عمرش اول و آخر از همه تویی. پس دست به جنبون. یه میوه از وجودت بهش بده تا دلش قرص شه. با طعنه ای که از زنای فامیل که میگفت: اوه اینجا رو ببین، حوا چه دل و قلبه‌ای میدن. بی اختیار سرم از روی شونش برداشتم. اما دست اون هنوز روی پام بود. به دستای پر اباحتش که انگار سالهاست کسی نوازشش نکرده چش دوختم و گفتم: هر وقت دلم میگیره یا دلم میخواد مامانم کنارم باشه که یه حرفایی رو بهش بزنم به این فکر میکنم بیام پیشت. نمیدونم چرا اینقدر واسه من بوی مادر میدی. لبخند مهربونی زد و گفت: هر وقت خواستی بیا بشین خروار خروار گلایمون از دنیا و روزگار رو به هم بگیم. وقت شام شده بود اما از اسفندیار هیچ خبری نبود. چند باری باهاش تماس گرفتم و هر بار گفته بود کارش طول کشیده و اگه دیر شد سفره رو بدون اون بچینیم و به قول خودش خلق الله رو گوشه نگه نداریم. اینکه هیچ وقت دوست نداشت از جزئیات کارا و معامله هاش بگه و منم دلم نمیخواست یا شاید میترسیدم بپرسم. همیشه روی دلم سنگینی میکرد اما سعی میکردم به همه نگرانی‌ها و افکار منفی پشت کنم. اما اون شب وقتی دوباره سر و کله مجید بدون دعوت پیدا شد جریان طور دیگه‌ای رقم خورد. به قول خودش اومده بود مادرش رو برسونه تا اینجا. اما مگه فاصله خونه حاج خانم تا خونه ما چند متر بود که مجید جردن با ماشین آخرین سیستمش همین چند متر رو برای رسوندن مادرش زحمت بکشه و بیاد.
جانانه جلوی در مدام اصرار میکرد سفره پهنه و خودش هم همراه مادرش داخل بیاد، اما قبول نکرد. مخصوصا اینکه آزادم خیلی سرد باهاش رفتار کرد. حاج خانم با ذوق برای بار چندم رو به جانانه گفت: مجید همه طلبای مردم رو صاف کرده. بچه‌م آب توبه خورده. خدا رو 100,000 مرتبه شکر، مال حروم سایش از زندگیمون رفت. نذر کردم برم پابوس امام رضا و من هر بار با لبخند به ذوق پیرزن بیچاره جواب میدادم. اما بار آخر که رو به جانانه گفت: رفتم زیارت قفل میبندم. آب سقاخونه میارم، انشالله اسفندیار خان هم توبه میکنه، به راه راست میاد. دلم دچار هراس بیش از حدی شده بود. جانانه و حاج خانم مشغول بحث بودن. دلم میخواست سر سفره برگردم و اون جو ترک کنم. واسه همین قبل از خداحافظی خیلی رسمی رو به مجید جردن گفتم: با اجازهتون من برم. مهمونا سر سفره منتظرن. فردا هم اگه دفتر تشریف دارید برای تسویه حساب باید خدمتتون برسم. سری تکون داد و از فرصتی که جانانه و حاج خانم در حال صحبت بودن سوء استفاده کرد و زیر لب آروم گفت: حالت خوب نیست. چشمات، لرزش صدات، دستات که اینطوری توی هم قفل شدن اینو میگن. با خش شب خیلی گفتم و بی توجه به حرفاش داخل رفتم. یه لقمه غذا هم نتونستم از گلوم پایین ببرم. اینکه آزاد تلفن به دست و نگران یه مرتبه خونه رو ترک کرد قلبمو لرزون. اسفندیار جواب تلفنش رو نمیداد. مهمونا یک به یک میرفتن. به مریم التماس کردم با عزت تماس بگیره تا خبری از اسفندیار بگیریم. با پشتش نازو کردم، بالاخره قبول کرد. وقتی تلفنش رو قطع کرد و وحشت زده لب گاز گرفت، چیزی تو دلم فرو ریخت. چیزی که میگفت اتفاقای بدی تو راهن. جانانه دو دستی به سرش میکوبید. انسی خانم نگران بود، اما مصمم گفت: مگه اولین باره که آقا چاقو خورده؟ منیره و مارال و یاسر هم گریه میکردن. من به چاقو فکر میکنم، به این کلمه که توی فرهنگ من نهایت جرمش تیکه کردن گوشت و مرغه. چاقو، اسفندیار من، شوهر من، عشق من. چرا؟ باید هر جا که هست خودمو به اون برسونم. کسی نمیتونست مانعم بشه. سراسیمه پشت فرمون نشستم، اما به محض خروجم از خونه یه سگ از مقابلم رد شد. هول شدم و فرمون سمت دیگه‌ای گرفتم که اصلا نفهمیدم چطور ماشین به تیر برق کوبیده شد. داغی خون روی صورتم که به فرمون کوبیده شده بود حس می‌کردم، اما اصلا مهم نبود. باید میرفتم دنبال شوهری که سایرین خیلی عادی از چاقو خوردنش حرف می‌زدن. اما همین که خواستم ماشین رو روشن کنم، چراغای ماشین مجید در دل تاریکی شب روشن شد. ماشینش رو پارک کرده بود و اومده بود سراغم. در ماشین رو باز کرد. حالش خیلی بد بود. نگران مشت دستمال از جعبه بیرون میکشید و روی زخم صورتم میذاشت. لاله کردم و گفتم: اسفندیار رو زدن، خبر داری؟ اینو که گفتم احساس کردم اشک توی چشماش جمع شده. اشکشو با آستین کتش پاک کرد و آروم گفت: اسفندیار قویه، چیزیش نمیشه. بهت قول میدم حالش خوبه. قول میدم، به خدا قول میدم. سرم گیج میرفت. واسه همین به پشتی صندلی تکیه دادم و گفتم: چرا زدنش؟ همونجور که با نگرانی به صورتم نگاه میکرد گفت: کار سالوره. از اولم دنبال این بود یه زخم به اسفندیار بزنه. با حقیق گفتم: این سالور همونه که میگن پخش کننده کل مواد تهرانه. سرشو پایین انداخت. در مونده نالیدم: اسفندیار من با اون چی کار داره؟ چه سنمی باهاش داره؟ ابا واسم عجیب بود که با همین چند تلفن کوتاه تونست اسم بیمارستانی رو که اسفندیار رو به اونجا برده بودن پیدا کنه. بعدم اصرار کرد و خودش منو تا مقابل بیمارستان رسون. اونقدر پریشون بودم که قبل از توقف کامل ماشین در رو باز کردم. خودشم پارک کرد و سری پشت سرم پیاده شد. با دیدن آدمای اسفندیار مقابل در بیمارستان، یه لحظه از اینکه اون همراهم باشه دچار هراس شدم. متوجه حالم شد. چند قدم عقب نشینی کرد و بعد با لحنی پر از عجز گفت: تو رو خدا یه عکس چیزی از سرت بنداز. میترسم ضربه شدید بوده باشه. سرمو به نشونه مثبت تکون دادم. میخواستم برم که صدام زد: مهریما. متوقف شدم. سرش با این بود و صداش به شدت میلرزید. من نیتم بد نیست. شاید آدم بدی باشم، ولی واسه تو بد نمیخوام. اصلا هیچی ازت نمیخوام جز اینکه مواظب خودت باشی. هر کاری ازم بر بیاد انجام میدم. خواهش میکنم باورم کن. حرفاش برام عجیب بود و نمیدونستم داره چی میگه. اونقدر نگران اسفندیار بودم که اصلا درست نمیفهمیدم مجید جردن داره چی بهم میگه. فقط زیر لب گفتم: نمیدونم. شاید نتونم باورت کنم، اما واسه احترام قائلم. ممنونم کمکم کردی بیام اینجا. و بعد مصمم‌تر از قبل با همه توانم سمت بیمارستان دویدم. سر تا پای آزاد غرق خون بود.
کف بیمارستان نشسته بود و دستش رو سرش گذاشته بود. با دیدن من جا خورد و بلند شد. کت خونی اسفندیارم هم تو دست عزت بود. دیشب مقابل آینه وقتی کتو پوشید یه تای ابروشو داد بالا و با کمی اخم گفت: ما خانومم، این چرا فنتش سوسولیه؟ خندیدم و رونو که پنجه بلند شدم و چونش رو بوسیدم و گفتم: قربون قد و بالات بشم عشقم. آخه من همیشه آرزو داشتم تو رو تو کت 4 دکمه دو چاک ببینم. دوباره نگاهی به خودش توی آینه انداخت و دست تو جیب کمی عقب‌تر رفت و گفت: شما امر کن خانومم، اصلا میدم 40 تا دکمه بدوزن چاک چاکشم کنن. قهقه زنون دستم و دور کمرش حلقه کردم و خودم رو توی آغوشش تاب دادم و گفتم: چقدر داشتنت خوبه اسفندیار. دستامو گرفت، منو بیشتر به خودش چسبون و همونطور که با اون چشمای خمار و خوش رنگش به چشمام سر زده بود بوسه‌ای روی لبم نشون و گفت: فکر نکنیم هیچ کس تو این دنیا از روزی که به دنیا اومدیم اینقدر این شما ذوقمونو کرده باشه. همونطور که خودمو توی آغوشش رها کرده بودم گفتم: آخه تو با تمام مردای دنیا فرق داری. تو مهربونیت قشنگه، غیرتت قشنگه، حتی طوفانی شدنت هم قشنگه. اصلا همه چیز قشنگ و دوست داشتنی. چشماشو تنگ کرد و گفت: ایسکامونو گرفتیم ما خانومی. از کی تا حالا غیرتمون واسه قشنگ شده؟ والا ما که جرئت نداشتیم اسم این کلمه رو جلوت بیاریم. اصلا حالا اینو ولش کن. طوفانی شدنمون دیگه از کجا در اومد که میگی قشنگه؟ دوباره توی اون دوتا چشم خوش رنگ و قشنگش که عشق ازش میبارید سر زدم و گفتم: این دوتا چشمت، این دوتا اونقدر قشنگه که حتی وقتی طوفانی و عصبانی هستیم قشنگترین برق دنیا رو دارن. و صدات، آخر صدات که حتی توی اوج فریادم که شبیه رعد میشه بازم قشنگه. با ذوق عشق گفت: میگم خانومم، حالا که اینطوری هست چطوره یه شاپ سر واسمون بیاری اسمشو بذاریم طوفان؟ آروم گاز ریزی از سینش گرفتم و همونطور که از دردش لب میگزید گفتم: بچه نمیخوام، بخوامم پسر نمیخوام، پسرم بخوام طوفان نمیخوام، این همه اسم قشنگ. تون شروع به بوسیدنم کرد و گفت: تو یکی بیار واسه ما، اصلا اسمشو میذاریم منیژه، خوبه؟ و من خنده هم بند نمی اومد از این همه شیرین زبونیش. حالا اما با حقیق و گریه رو به آزاد التماس میکردم و میگفتم: زنده است، تو رو جون کی قسم بدم به هم راست بگی. نایه ایستادن روی پاهامو نداشتم. بازومو گرفت و به هم کمک کرد روی نیمکت بشینم. دست روی خون خوش شده روی پیراهنش کشیدم و گفتم: امیدی هست. از لرزش بدنش فهمیدم بغضش ترکیده، اما با صلابت گفت: مهریما، یادت نره اون اولا آقامو کجا دیدی؟ آقام بیدی نیست که با این بادا بلرزه، قویه، دوام میاره. دستم روی قلبم گذاشتم و نادیدم: اسفندیارم، عشقم، به خاطر من، به خاطر عشق بینمون دوام بیار. صدای عزت که با کسی در حال صحبت بود توجهمو جلب کرد. ده چرا دهن باز نمی کنید؟ یک کلام بگید بفهمیم چه غلطی اون تو میکنید 2 ساعته. و بعد از اون صدای مردی رو شنیدم که خیلی موجه پاسخ میداد. ضربه فقط 1 سانت تا قلبش فاصله داشته. این خوششانسیه، اما جراحت کلیه عمیقه و خونریزی زیاده. با توجه به مشکل و پرونده کلیه‌شون احتمالاً نیاز به پیوند باشه. همزمان من و آزاد و عزت و بقیه آدمای اسفندیار با هم گفتیم: من. دکتر شگفت زده یک به یکمون رو نگاه کرد. امروز دقیقاً روز 46 که من شب رو توی بیمارستان صبح میکنم. از بعد از پیوند کلیه تنها وحشت هممون این بود که وقتی حالش بهتر شد و پرسید کلیه چه کسی توی بدن اونه چه جوابی بهش بدیم. چطور بهش بگیم مجید جردن به اون کلیه داده. مجید با اینکه به شدت ضعیف شده بود و دکتر مخالف ترخیصش بود، اما چند روز قبل بیمارستانو با یک کلیه ترک کرد. لحظات آخرم تنها خواستش از من فقط این بود که غصه نخورم. تنها نمونه‌ای که کلیه‌اش قابل پیوند به اسفندیار توی اون شرایط سخت بود فقط مجید بود و بس، که با میل و رضایت قلبی برای پیوند داوطلب شده بود. آزاد تا چند دقیقه قبل از عمل هم مخالف بود، اما من مقابلش ایستادم. حتی با اون بدرفتاری کردم. سرش فریاد کشیدم و گفتم: کسی که باید برای این پیوند رضایت بده منم آزاد، نه تو. تو کارم دخالت نکن. واقعا هم برای نجات جون اسفندیار وقت به شدت محدود بود و چاره‌ای جز این نبود. از دست آزاد حسابی عصبی بودم. تمام این روزا هر بار از سالو و علت مشکل اسفندیار رو چاقو خوردنش سوال کرده بودم، هیچ جوابی واسه من نداشت جز این که صبر کن خود آقام توضیح میده، من اجازه ندارم.
منتظر بودم حال اسفندیار اونقدر خوب بشه که بتونم همه سوالامو ازش بپرسم و اون بهم جواب بده. مثل مجید، درست و دقیق. وقتی بیحال روی تخت بیمارستان بود از اون در مورد سالور پرسیدم و حالا میدونستم که اسم واقعی این سالور مجتبی لطفعلیزاده است، کسی که سالها در کار تولید و جابجایی سنگین مواد مخدر بود. اما حتی پلیس یه مدرک کوچیکم برای دستگیریش نداشت و خیلی‌ها معتقد بودن که به والایی‌ها وصله. حالا فقط باید میدونستم که چرا شوهرم با این آدم وارد معامله و مجادله شده که اینطور به بستر مرگ کشیده شده. و باز دوباره یه اسم و یه سرنخ جدید تو دفتر مهریما. در حال پوشیدن کتم با عجله با سازمان تماس گرفتم و خواستم هر چه سریعتر حکم دستگیری مجتبی لطفعلیزاده رو صادر کنن. دستیارم پرسید قربان، جرمش؟ در حالی که با عجله از پله‌ها پایین میرفتم گفتم قتل. اعتماد به نفس این سالور معروف برام غیر قابل تحمل بود. این که اصلا شبیه یه متهم رفتار نمی‌کرد و با خیال راحت مقابلم نشسته بود و لبخند کجی تحویلم میداد واقعا غیر قابل تحمل بود. از چشمای درشت و روشن و برجسته‌اش که به طور عجیبی انگار از صورتش بیرون زده بود حس بدی می‌گرفتم. باید اعتراف کنم شبیه هیچ کدوم از قاچاقچی‌هایی که تا قبل از این دیده بودم نبود. رفتار ظاهرش به شدت موجه بود و با یه آرامش خاطر عجیبی سوالامو جواب میداد. از وقتی متوجه ناپدید شدن مهریماه مرتضوی و فرزنده شدم حتم دارم پای قاتل اصلی در میونه. اما سالور در مقابل سوالم که میپرسم مهریماه مرتضوی کجاست؟ طوری پای درازش رو روی پای دیگش میندازه و با به قیدی میگه تو خونش. من از کجا بدونم؟ که یقین پیدا میکنم این آدم قرار نیست کوچکترین اطلاعات درستی به من بده. چند ساعت بعد 3 تا وکیلش با هم سر رسیدن و من فقط در مقابل مقام موافقم شرمنده شدم که هیچ مدرکی مبنی بر گناهکاری این آدم ندارم. از این همه نشونه و بی مدرکی خسته شدم. پس ترجیح میدم دوباره برم سراغ دفتر مهریماه مرتضوی که اینطور نوشته: اسفندیار بعد از عمل جراحی متعدد و روزای سخت و طولانی که توی بیمارستان بستری بود، از نظر روحی بسیار کم طاقت و زودجوش شده بود. از وقتی مرخص شده بود حکومت نظامی شده بود تو خونه. با هر صدای بلندی عصبی میشد و سری پرخاش میکرد. رفتارش حتی با یاسرم خیلی تند و خشن شده بود. سر هر مسئله کوچیکی فریاد میکشید و همه رو توبیخ میکرد. همه کاراش به عهده آزاد و عزت بود که مدام ایراد میگرفت و سرزنششون میکرد. سعی میکردم طبق گفته روانشناس بیمارستان این مدت رو مدارا کنم، اما پر از سوال و گاهن دلخوری بودم. دیشب اونقدر سر این مسئله جزئی آزاد بیچاره رو سرزنش کرد و فریاد کشید که بخیه‌اش باز شد و دچار خونریزی شد. اما هر چقدر اصرار کردیم راضی نشد بریم بیمارستان. به شدت نگران حالش بودم و تصور اینکه خدای نکرده بلایی سرش بیاد منو تا سرحد جنون میبرد. سوپ قلمی که انسی خانم براش پخته بود و تزیین کردم و داخل اتاق بردم. اما همین که وارد شدم اونو در حال پوشیدن شلوار جین و آماده شدن دیدم. با تعجب پرسیدم: کجا با این وضع عزیزم؟ سری تکون داد و زیر لب گفت: کار دارم بیرون. سویچم کجاست؟ خواستم اعتراض کنم که صدای تلفنش مانع شد. بلافاصله و با خشم جواب داد و شروع کرد به فحش دادن و فریاد کشیدن. از حرفاش متوجه شدم سالور پشت خطه. گوشی رو قطع کرد و همونطور ناتوان سمت در رفت. با تعجب نگاش کردم. کلافه گفتم این سویچ من کو؟ خشمگین سمتش رفتم و دستشو گرفتم و گفتم: تو خجالت نمیکشی؟ عصبانی نالید. سر جدت گیر نده امروز به ما. صدامو بلندتر کردم و گفتم: کی بهت گیر دادم؟ هان، جنازتو به هم تحویل دادن تیکه و پاره. فهمیدم با گنده مواد فروشا درگیر شدی. 50 روزه خونم رو خورده که نپرسم چرا. الانم با این وضعیت راه افتادی بری دوباره سراغش. تو کی هستی اسفندیار؟ هان، لات، شرخر، دلال، قاچاقچی. تو چی هستی؟ تو اینایی؟ سرشو پایین انداخت. دستشو روی سرش گذاشت و گفت: ما خانومم، برم بیام هر چی خواستی بارم کن. گفتم: از کجا معلوم زنده برگردی؟ هان. برا بوسیدنم سمتم اومد. خودم عقب کشیدم و گفتم: من از اون زناش نیستم که با بوسه و قربونت بشم و فدات شم. خرشم. پاتو از این در بذاری بیرون دیگه منو نمیبینی. خشم و ترس همزمان توی چشماش دوید و گفت: مرتبه آخرت این چرخید رو زبونتا. بی توجه به حرفش در تا انتها باز کردم و گفتم: باشه تو برو، اما بهت قول میدم مرتبه آخری کلن منو میبینی. اومد سمت در. اونو محکم کوبید و با خشم سمتم برگشت و گفت:
مگسی تر از اینم نکن. تلخ خندیدم و اشکام چکید و گفتم نه اینکه تا الان شاپرکی بودی، حالا باید از مگسی شدنت بترسم. ریز خندید و دستمو گرفت و بوسید و گفت آخ که من قربونت برم. الهی درد و بلات بخوره تو ملاج اسفندیار. بذار برم حق این بچه فلان رو بذارم تو خشتکش و بیام. دستشو پس زدم و گفتم این ادبیات حالمو به هم میزنه. این که فقط ادعایی، فقط قربونت بشم و فدات بشم تو زبونی. یه قدم، حتی یه قدم از کارات عقب نکشیدی. با اینکه میدونستی اشتباهن. دیدی چطور خلاف رو گذاشت کنار رو داره مثل یه انسان زندگی میکنه. اما از زمانی که این جمله از زبونم بیرون اومد، یه مرتبه انگار کوه آتش فشان شد و فریاد زد اسم اون بی‌ناموسو نیار تو دهنت. کم نیاوردم و منم فریاد کشیدم و گفتم چرا؟ هان؟ چرا؟ چون بلده آدم بشه. دستشو به قصد سیلی بالا برد. وحشت کردم، اما دستشو مشت کرد و پایین آورد و بعد انگشتشو به نشونی تحتی سمتم گرفت و گفت حقته زبونتو بکشم بیرون. تا به حال با من اینطور حرف نزده بود. اصلا تا به حال از گل نازکتر به من نگفته بود. دلم شکست، غرورم جریحه دار شد. همه تلاشم رو کردم تا مانع اشکام بیشتر له شدن غرورم باشم. با بغض نگاش کردم و گفتم چقدر دیگه من تو رو نمیشناسم اسفندیار. چشماش سرخ شده بود، صداش میلرزید و با صدایی پر از عجز و ناتوانی گفت اون بچه قرتی رو ولی خوب میشناسی که آدم شدنش رو تو فرق سر من هوار میکنی. اون واسه ما یه پشکلم نیست. رو برگردوندم و با نفرت گفتم بی‌انصاف، همونی که واسط پشکل نیست جونتو نجات داد. از صدق سر کلیه اونه که الان زنده ای. و هرگز فکرشو نمی کردم که این یه جمله‌ام چنین محشر کبرایی را بندازه. جنون گرفته بود. وحشیانه فریاد میکشید، سرشو به دیوار میزد. بعد با دستاش با تمام قدرت به جون بخیه‌هاش افتاد. دیوونه وار فریاد میزد و تمام هدفش این بود به کلیه اهدایی مجید برسه و اون از تن خودش بیرون بکشه. وحشت کرده بودم و چیزی که میدیدم رو باور نداشتم. سجده‌ها و التماسام بیفایده بود. از بقیه‌هاش خون فواره میزد. زخمش دست کم 5 سانتی باز شده بود. دستاش غرق خون بود. جانانه اونقدر خودش رو زد و چنگ به صورتش کشید که صورتش غرق خون شد. التماسای انسی خانم و جیغای منیره و مارال هم هیچ تأثیری نداشت. اسفندیارم، عشقم رو مقابل چشمام یه جنازه غرق در خون میدیدم که خودم قاتلش بودم. سرم گیج رفت. دنیا برام سیاه شد و دیگه هیچی نفهمیدم.